عکسی که جهان را شگفت زده کرد، شهلا و شاهزاده در یک قاب. جریان دیدار رضا پهلوی و یاسمین اعتمادی در پاریس با تعدادی از فعالین چپ و جامعه شناس چه بود؟ گفته می شود تیم شاهزاده از طرف چپولها مورد حمله قرار گرفته. جریان این حمله چیست و سردسته حمله کنندگان چه کسانی هستند؟ عکسی که خیلی‌ها برای من میفرستادن و هی میگفتن ببین داریوش آشوری و شهلا شفیق رفتن با رضا پهلوی نشستن، من میخندم، برای اینکه فکر میکنم انقدر این جامعه درد کشیده، انقدر سوگ تجربه کرده، اصلا نباید وقتش رو شما بذاره، باید بتونه به شما بخنده و انرژی بگیره بره جلو. و من هی میگفتم خب چیکار کنم و چرا اینو میفرستین؟ دیدمش، این عکس منتشر شده و چرا شما اینقدر تعجب کردین؟ یعنی من واقعا نمیفهمیدم چرا اینا تعجب میکنن، چون به نظر من شهلا شفیق پیشرفت کرده، جلو رفته. چون برای کسایی که نمیدونن بگم من 32 سال ایشون رو باهاش دوستم و این حرفایی که میزنم یه موقع نگین قدردان نبود، شهلا انقدر زحمتشو کشید، خونش دعوتش کرد، براش غذا براش جا انداخت، دوستش داشت، همه اینا هم قبول. واقعیت اینه که شب نشینه خوبی هم داشتیم، گپ میزدیم و راجع به موضوعات مختلف تحلیل میکردیم، همه اینا قبول، قدردانیم. اما دلم میخواد ببینیم که چی گذشته. من واقعا سوال دارم. یعنی من فکر میکنم که خب شهلا شفیق نسبت به سال 2018 که ایرج مصداقی رهبرش بود خب جلو رفته، الان رضا پهلوی رهبرشه، بعد میشست ببینین با اختر قاسمی و ایرج مصداقی عکس میگیره، الان با یاسمین پهلوی و رضا پهلوی عکس میگیره، اینو پیشرفته. من کاری اصلا به آقای داریوش آشوری ندارم چون بالاخره ایرج دست شهلا رو گرفت رسوند به اونجا. خب آقای داریوش آشوری هم فکر میکنه که الان دیگه بالاخره این آخر عمری بذاره یه کاری بکنه که اسمش دوباره باشد در تاریخ. حالا با هر نوعی من با اون کاری ندارم، دیگرانی که ایشون رو بهتر از من میشناسن باید ازش سوال بکنن. حالا من واقعا یه سری سوال دارم طرح میکنمش از شهلا جونی، امیدوارم منو دوستان ببخشن، اینایی که طرفدار شهلا بودین و هستین، خواهشاً یادتون باشه ایشون همیشه با دقت انتخاب کرده کدوم ور وایسه. خب این همه سال یادتونه کتاب مینوشت، مقالاتشو می آورد، مثلا تو این فرانکفورت دیگه همه این زنای چپ داشتن همینجور هر چند وقتی یه بار ایشون هرچی مینوشت می آوردن اول اونجا ارائه بده و چک بکنه و اصلاحش بکنه بعد بره منتشرش کنه. چیزایی که نوشتم به صورت کتاب به فرانسه هم منتشر شد، بعد به فارسی هم منتشر شد. منتها خب اینا ما در به اصطلاح بجز در مجامع کوچک و محدود هیچ وقت بحثای اینجوری که نداشتیم که اینا همون بچهای چپ آن موقع بودن که مد بود اون موقع و خب البته مدال لژیون فرانسه هم با اون روی کرد به آدم داده میشه وقتی کتاب مینویسی علیه توتالیتاریسم و منتشر میکنی، نه وقتی میری با یک جریان شبه فاشیستی میشینی که دیگه اون مدالا رو نمیگیری. شهلا جونی اینا رو هم ما میدونیم، ولی واقعا سوال من اینه توی اون نشسته چی گذشت؟ یعنی مثلا یاسمین پهلوی با خودت که اینقدر دوست داشتی بحث کنی راجع به مشروطه و دوره بختیار و شانس بختیار برای اینکه این مملکت رو به آبادی و بهبودی برسونه و خیلی بحثای دیگه، کجا رفت؟ اونجا چی میگفتین دقیقاً با یاسمین پهلوی؟ مثلا شما داشتی میگفتی که من سال 82 رسیدم پاریس، پشت سرم دریای خون بوده، نسل من یه بخشش در زندانهای جمهوری اسلامی اعدام شده، جوانیش تباه شده، پول نداشتم زندگیمو همه رو گذاشتم، مثلا نمیفهمه. بهش گفتی که اون دریایی، گفت دریای خون کیا بودن؟ بعد شما گفتی که اینا چپیا بودن دیگه، ما پیکاری بودیم، ما کمونیست بودیم، داست چکش. بعد یهو گفت آها همون مرگ بر فاسد. مثلا در این سطح بوده یا یه سطح بالاتری داشته؟ شما اومدی توضیح دادی، یعنی اینا فهمیدن که اونایی رو که پشت سر شما کشتن و رفیقای شما رو کشته جمهوری اسلامی، این همه جوون این مملکت و روشن فکر و غیره رو کشته، اینا همونایین که اینا تقاضای اعدامشون رو میدن. اینو فهمیدن؟ یعنی تو اون جلسه بحثش شد؟ چون من احساسم این بودش که تحت تاثیر حضور چپ‌هایی مثل شما اینا شعار رو عوض کردن در خیابان‌های اروپا و غیره، اومدن به جای اون میگن
چی بود بود چکش امامه 57 تمامه. داس و چکش و عمامه 57 تمامه. ما هم در ادامه میگیم، خیلی هم با قدرت میگیم و فکر میکنم این شعار میتونه واقعا همه گیر بشه وقتی که بگیم تاج حجاب عمامه 57 تمامه. و این شعاریه که باید بتونیم از دل این بحثا بکشیم بیرون. شعار مرگ بر فاسد تغییر نکرد چون شهر شفیق اومد و اینا رو درست کرد. این همه سال هم گفت ضد اعدامه، این همه با بنیاد کی بود برومند کار میکردن، ایشون و همسرش و اینو کمک میکردن، اینا رو تشویق میکردن. یهو بیان پشت جریانی که این شعار رو میده عجیب نیست؟ بعد گفتم نه این سوالا خیلی سخته، الان برای شهر واقعا سخته جواب این سوالا رو بده. بعد میبینیم که نه، این از طرف یکی دیگه از خود سامانه توی یه مصاحبه تر میشه، بعد اینو میفرستنش تو ایران، به اونا میگن شما بدین که یه مقدار مشروعیت هم پیدا کنه. بعد دوباره علیرضا کیانی از این ور بیاد تشویقشون کنه، میگه عجب خلاقیتی داشت که نه شما نبودی که این تأثیر رو از طریق آن نشست در کاخ پادشاهان در پاریس، یعنی در اون کاخ شما این نشست رو که دستون گرفتن و بردن و رفتین و نشستین و عکستون رو منتشر کردن. البته خب هممون میدونیم که اون عکس برای اینا مهم بود نه اون گفتگوه. اون عکس هم تاثیر خودش رو داشت، دوتا مصاحبه شما اومدی کردی و توضیح دادی راجع به کتابات و اینا و بالاخره معلوم شدش که چپ هم طرف ایناست. اینا هر چی میگن مرگ بر فاسد، چپ فلانه، هیچ چپ ستیزی میگن، هیچ چپ افتادن میگن ما کتاب نوشتیم ولی توتالیتاریسم، ولی الان شما بهترینین. و اونجا تو این جلسه به این نتیجه رسیدن که خب با این عکس میگیریم اوکی و عکس گرفتن. نمیدونم واقعا چی گذشتی اون جلسه، این دقیقاً راجع به چی حرف زدی؟ یعنی شما وقتی کتاباتو معرفی میکردی داشتی گوشزد میکردی به یاسمین سر اون استوریه که کرد، گفت حاج آقا برادر توماج صالحی یکی دو روز پیش یه دونه صدای ضبط شده و عرض کردن اونجا که کتاب بخونید. حاج آقا اون کتابا رو شما لوله کن بنداز توی آتیش 13 به در بذار بسوزه. یعنی اینجوری حرف میزدین؟ اون بهت گفت اینو مستقیم تو چش نویسنده و پژوهشگر مملکت و تخریب میکنیم یه کسی رو که تشویق به کتاب خونی میکنه به اسم توماچ؟ نه واقعا شلاجینی. یعنی خودمونی دیگه، ما با همین همه سال رفیق بودیم، واقعا با هم من فکر نکنم چیزی داشته باشیم که با هم نگفته باشیم، اونم تو عرصه سیاست. خب بگو دیگه چی گذشت اونجا؟ واقعا راجع به چی بحث کردین که انقدر شما تحت تاثیر این 4 بند قرار گرفتین؟ یعنی این کتابایی هم در رابطه با این 8 سالی که سکوت کرده بودین، از نشست با اختر قاسمی و ایرج مساقی تحول پیدا کردید به نشست با رضا پهلوی و یاسمین پهلوی اعتمادی. آیا از این 8 سال هم کتابهایی خواهید نوشت و منتشر خواهید کرد؟ قطعا الان اون خیلی خریدار داره و البته میتونین حتی به عنوان یک داستان کوتاه این نشست رو بنویسید، چرا نه؟ واقعا یعنی یکی از چیزایی خیلی جالبه، اینقدر سامانه میخرتش و نمیخونتش. و البته به ما چه، عکس واقعا منو به فکر واداشت. فکر کردم شاید خیلی عکسای بهتر از این داری، واقعا من عکسای خیلی بهتری ازت گرفتم، آدم خداییش خوش عکسی هم هستی، ولی تو این عکس علالحساب خوب نیفتادی. شاید حس شرم از اینکه ببین چقدر ما مشق شبامونو بد نوشتیم که جامعه به اینجا رسیده که شهلا شفیق هم باید کنار این جماعت و کسایی که با علی کریمی و شاهین نجفی و البته خودت گفتی که شما تنها متفکر و اندیشمند درون این مجموعه نیست، این مجموعه خیلی از این اندیشمندا داره. نگاه کن شاهین نجفی داره، ببین چی میگه. تو دهن کسی باید زد الان بیاد بگه پادشاهی خواه و نمیدونم فلان. کل ایران پادشاهی خواه، کل ایران الان پهلوی چیه؟ اره اور شمس کوره و فاتی و این و اون دیگه الان نفس نمیتونن بکشن تو این راه. حامد فرد داره، ببین چی میگه، تمام صحنه هاشون از اینا پره.
اینوری و نه اونوری میرم تو بیت رهبری میگه دویدم و دویدم ولی بسیجی و گاری. علی کریمی رو داریم، ببین چی میگه. فمینیست شهلا جونی، ما کتاب های فمینیستی شما رو خونه به خونه بردیم و البته بارها این کجروی های شما رو دیدیم که وقتی لنگ میمونید همچنان توهم به یک قدرت مردانه دارید. فقط همینجوری سوال میکنم راجع به رفتار هواداراش، یعنی کریستیان امانپور که نمیخواست باشون عکس وحدت و اتحاد بزنه این سوالو پرسید، گویا هواداری وحشی چرا نمیتونی جمع کنی؟ یا اینکه رهبری با اقتداری نیستی یا هوادارات خود سرن پس شایستگی رهبری نداری چرا اینا رو جمع نمیکنی؟ گویا اینا همه سایبری ان و مال رژیمن. این سوالو این واقعا مشکل میدارم توی اون جلسه شما هم پرسیدی؟ بپرسی ببینی بانی یاسمین چقدر نقش داره در سازماندهی این گرایش درون سامانه بسیار دموکرات پهلوی. خندتون نمیگیره خودتون به این سیرکی که راه انداختین؟ به اینکه این یارو بیاد بهتون بگه بلیت مجانی بیا سوار شو قطار داره میره و شما واقعا هولشین که این موقع از قطار عقب نمونید و جواب نسل بعدی رو چیزی میخواین بدین؟ چیزی میخواین جواب بدین؟ ولی راستی چرا شما و داریوش آشوری جدا رفتین؟ اون بیچاره ها بدبخت ها اونا جدا رفتن، مثلا یعنی دست جمعی جدا رفتن، ولی اونا هم مثل که زیاد با هم دلشون نمیخواست حرف بزنن چون شما هم نمیخواستین با اونا حرف بزنین. یعنی گفتگوی چه شکلی بود واقعا؟ شما و داریوش آشوری ولی با هم حرف میزدین اینجور که معلومه. اون یکی چپایی که اومده بودن اونجا همسر سابق شما هم جزوشونه، اونجا ایرج اسحاقی هم بوده. خب اینه که شما به اشک میدونین در هر دو جلسه چی گذشته. یکم حالا بعدم وقت کردین حالا چه طریق نوشتاری یه پژوهشی هم صورت بدین، تاثیر این عمل کردتون رو در بین کسایی که اومدن و اظهار نظر کردن بگین. خب چند تا فوشش هم برجسته کنین بگین اینا به من فوش دادن و اینا. ولی ببین من واقعا تو تمام این برنامه فوش ندادم، اهلشم نیستم، هیچ جاییم چنین چیزی از من نخواهید شهلا جونی. حالا علاوه بر این که یه عده دوستان قدیم و مشترک هی می‌نویسن ببین چی شد چلا چرا اینجوری شد چی شد اینا، هی بهشون میگم بابا صبر کن خودش توضیح میده، این آدم همیشه توضیح میده برای کارش وایسین. اما یه عده از اون ور برای من مینوشتن که اینا کیان اومدن دور و بر شازده شما اینو میشناسین، اینا قابل اعتمادن یا اینا رو فکر میکنین اطلاعات نفرستاده و اینا. من بهشون گفتم نه قابل اعتمادن، نه نکنه اینا میخوان تیم شاهزاده رو الان این چپولا بگیرن و غیره. یعنی این کار شهلا واقعا نگرانی در هر دو جبهه ایجاد کرده. یعنی واقعا همه الان نگرانن. یه عده اونوریا که نمیشناسن به قول خودش کتاب نمیخوندن که بدون اصلا کی هست چی نوشته توتالیتاریسم چیه حجاب جریانشه مگه زن مسئله است، زن زندگی آزادی شهلا شفیق از اوناست. واو نه، هر دو طرف الان نگران حضور شما در این قاب عکس هستن. به سوالات زیادی باید پاسخ بدی. این وریا محترمانه سوال میکنن در بچه قالب، اون وریا فحاشی میکنن به چه شیوهی در بچه قالب. طرفداران شهلا شفیق بودن در تمام این سالها و فکر می‌کردن آنچه شهلا بگوید آیه قرآن است، الان متعجب شدن و خیلی به خودشون همون توده‌ایاش که این همین سال حمایتش کردن همون یکیاش یهو به خودشون اومدن و میگن چرا اینجوری شد، ما این همه با این آدم خدمت کردیم. برای من اینه که این نوشته هایی که نوشته هنوز نشده باید منتظر بشیم بیاد. ولی در مصاحبه با BBC در پاسخ به خیلی ناقصی که مجری میکنه که بالاخره شما تو این سامانه رفتی یا همین با این عکس تموم شد، ما جواب این سوالو نمیگیریم که این بالاخره الان جزو وزیر وزرای آیندن، هیئت دولت، این اونایی هستن که قراره مثل توکن بیارن نشونشون بدن بگن با چپ نشستن. کدوم ایناست؟ هنوز جوابشو اینا ندارن. اینا رفیقای اسبقتن، به اینا جواب بده، گناه دارن. واقعا من جواب ندارم. یعنی اگه فکر می‌کنی الان نمازارم پشت شما وایسام ازت دفاع کنم دیگه نمیتونم، خسته شدم واقعا که بگیم حالا صبر کنید حالا شاید درست بشه، حالا اینجا رو رفته با شاهین نجفی. ببین بچه بعد وقتی بهتون میگم دوستان عزیز جدید نیست، نگاه کن توی پاریس کنار شاهین نجفی نشسته، شاهین نجفی داشت از پایین تهدید به زدن و یقه کشی میکرد، این نشسته بود رو سن. خب ولی من عذر میخوام از طرف شما که خودتون بلد نیستید. دوستان خواهش میکنم
یک جمع در واقع ایرانی ما که متوجه شدیم شما استادشین. عضو چی میخوای؟ عضو چی؟ بیخود میکنی عضو بخوام. نه بیخود میکنی. من در مقابل نظام عذرخواهی نکردم. تو از طرف من عضو میخوای. اجازه بدید آقای بیخود میکنی. همون موقع معلوم بود که پرنسیپاش میپذیره این جماعت رو، مرزبندی نمیکنه، صحنه براش مهمه، همیشه صحنه براش مهم بوده، اشکالی هم نداره. ولی وقتی نفهمی که از اون صحنه چه استفاده بکنی و چه موقع کجا وجودت مهمه و دوباره اون اشتباهی یا نکنی که من طلبکارتونم، به همین سادگی من دانشجوی سال قبل از انقلاب بودم، چپ بودم، علیه رژیم محمد رضا شاه فعالیت داشتم، بعد آمدم کتاب نوشتم وقتی رسیدم پاریس. و در تمام اون طول این سالها در تریبون‌های مختلف نقد خودم رو به اون چی که در سال 57 اتفاق افتاد که نقد این از نقد خیش جدا نیست و نقد خودم رو به اون چی که در نسل ما اشتباه بود و فقط هم در نسل ما نیست، یعنی در واقع در تمام اون چیزی که اتفاق افتاد که اسلامیستا و خمینیستا تونستن بر جان و مال این مملکت و مردمش مسلط بشن نوشتم. و به این فکرم که چرا ما ندیدیم. خب چرا ندیدین؟ به همین سادگی کتاب نوشتین و فروختین، جواب سوال ما رو دادین، شما زندگی ما رو نابود کردین، بعد الان در قالب ناجی ظاهر شدین برای این جامعه. واقعا من طلبکارم. شما اون موقع همون کاری رو کردین که امروز دارین میکنین. اون موقع هم گفتین اکثریت مردم دارن اینو میگن، نمیشه جلوی این توده ها ایستاد. شما هوادارانتون با چادر میفرستادین تو خیابون چون میخواستین عین توده ها باشین. الان هم همون شکلیه. شهلا دوستان عزیز، شهلا هیچ فرقی نکرده به لحاظ نوع تفکر، همونه. حالا اونا اون موقع صداقت داشتن، دنبال قدرت نبودن، میخواستن مردم بیان قدرت بگیرن. وقتی تو با همون تفکر میمونه میشه این تبدیل میشه به این عکس. این عکس واقعیته. چرا انقدر بهتون برخورده؟ و اینجاست یه جایی شما باید این فروپاشی رو در این آدم ها بتونین ببینین تا باورتون بشه. این عکس میذاره جلو چشتون و همین سادگی. ولی دیگرانی زودتر از شما دیدن، حتما همینطوره. اگر نگاه کنیم به قول شهلا جونی میبینید. یادمون نره این حرف شهلا با ارزشه. نگاه کنید و ببینید. البته منتظر کتابای بعدی هستیم. بعد میره توی ایران اینترنشنال مصاحبه میکنه. اون نیوشو سارمی همینجوری مثل این بازجوی یقش گرفته آخر سر اینجوری میگه ببین خانم شفیق، حالا شلتون داره تعریف میکنه آقا کتاب نوشتم به فرانسه، به انگلیسی گفتم، فارسی گفتم، اینو گفتم، اونو گفتم، اینجوری میکنه. خانم شفیق باشید وقت نداریم. شما بالاخره با شاهزاده همراه هستی در این اصولی که میگی خوبه و دموکراتیک و غیرش. من به این نتیجه قطعی رسیدم و این رو در مقالات متفاوتی که میتونید در سایت‌ها در دنبال کنی، یعنی سال‌هاست این رو خانم شفیق عذرخواهی میکنم صحبتتون رو قطع میکنم، اما در این مقطع این ایده هایی که دارین میگی رو در همراهی با شاهزاده رضا پهلوی میبینید و خودتون رو همراه این جریان میدونید؟ بله. و شهلا شفیق مجبور سریع بگه که بله، چون اصل مصاحبه برای اینکه این جمله رو بگی. بقیهش دیگه حرفه. شما چی خوندی، چی کردی و چی نوشتی برای اینا لااقل در این لحظه جالب نیست. شهلا شفیق 2 بار در 2 مصاحبه این 4 تا اصل رو 4 جور مختلف میگه. دیگه ببینیم اوضاع چیه. و 4 اصلی که ایشون مطرح کرده، چه چپ و چه راست، یعنی تمامیت ارضی، مسئله دموکراسی، جدایی دین و دولت و حق تعیین سرنوشت. یکی از اون واژه‌ای هم که این میگه در بخشایش از دهن اون هیچ وقت در نیامده. ایشون در 4 اصلی که مطرح کردن و مسئله تمامیت ارضی، مسئله دموکراسی، جدایی دین از دولت و حق تعیین سرنوشت و حقوق دموکراتیک، که اون ادعا کرده که اولین نفر که تو عمرش گفته و اهداف هم همه عمومی و غیره، ایشون الان فهمید واو چه 4 اصل باحالی و رفت دنبالش. بعد این اومد گفتش که آره ما خلاصه من راست شدم. در واقع نگفت راست شدم، گفت من خیلی نقد کردم و نقد از خود جزئی از نقده و خلاصه اومدم جلو و فهمیدم ما چه کردیم و این روند من بوده، به اینجا رسیدم. این یک شبه نبوده، منم معتقدم یک شبه نبوده، هیچ یک شبه نیست، هیچی تصادفی نیست. و
خب رسیدم به اینجا، الان این بیشتر میارزه. و البته من نمیخوام کسی رو متهم به احیانا خدای نکرده به سوء استفاده از جریانات غالب توی جامعه بشم. وقتی چپ هست با از اونها این استفاده بشه، وقتی دیگران هستن از اونها سلطنت طلبای این استفاده بشه و اینا استفاده ابزاری هر دو طرف میکنن. واقعیت اینه که همونقدر که اینا میکنن از اونا میکنن از اینا و این یه امر دو طرف است. و اما در مورد این در واقع قضیه تغییر و تحول بهش گفتن خانم چیه میگی من خیلی 40 ساله تحقیق کردم و از اون گذشته بریدم و اینو. ما اصلا تو رو به عنوان چپ لازمت داریم، تو اصلا توکن چپی. ای بگی منم راست شدم که ارزش ندارد. 100 تاشو داریم، از میترا جشنی بگی تا فروغ کنانی. میخوایم تو رو میخوایم چیکار؟ ما تو رو به اسم چپ میخوایم بیاریم این تو. حالا ای بیاریم تو، حالا یا اینکه بیرون نگردیم فعلا تا وقتی لازم داریم. بعد این دوزه شفته در خودم رو عنوان یک چپ ضد توتالیتر، چون اون چیزی که در به اصطلاح انقلاب اسلامی اتفاق افتاد همیاری چپی بود که افکار توتالیتر داشت و هرگز نقدش نکرد. البته بخشش نقدش کرد، جمله خود من که دانشجویی بودم چپ. ما دو نوع چپ داریم، یه چپ توتالیتر داریم، یه چپ ضد توتالیتر، که ماها یعنی اون چپ ضد توتالیتر میتوانیم با مشارکت، یعنی من چپم ولی دارم مشارکت میکنم. ما هم یکی از آدمایی هستیم که با توشه خودمون، با فکر خودمون در این مشارکت میکنم. مطمئنم مثل من بسیاری هستن مثل که هستن که میتونن در این بحث مشارکت کنن. همونجوری که اینا چپی بودن که سال 57 مشارکت کردن، الان دارن مشارکت میکنن. شما شرجونی من میفهممت، خودش میفهمم. یعنی هر کی نمیفهمه یا هر کی توهمی داره باید بذاره کنار. من میفهمم و میدونی که آدم باهوشی هستم. من پشت اون لبخند، پشت اون ادعای قدرت در این تصمیم یک 30 سال روشن فکری میبینم و این اون چیزیه که باعث میشه که نتونم بیشتر از این در مورد اون جایی که ایستادی حرفی بزنم. برای همین تا همینجا به این بخش از آنچه که تاثیرگذار بود پرداختم و به نظرم کافی بود. همه اون کسایی که به این چهره ها و این شخصیت ها در خارج از کشور توهم دارن اتفاقا با دیدن این صحنه ها یاد میگیرن که دستشون رو بذارن رو زانوی خودشون رو بلند بشن. چه دانشجوی تو ایرانه، چه کارگر توی ایرانه، چه یک زن خانه داره که از خشونت رنج میبره، چه هر کس دیگه، چه روشن فکره. این شهر شفیقی موقعی دنبال این جنبش در واقع جمع‌آوری 1 میلیون امضا بود که ببرن به پارلمان ایران، به مجلس شورای اسلامی ارائه بدن و حقوق زنان پیش بره. خب واقعا هم تو ایران تلاش‌های زیادی کردن برای آگاهی رسانی به زن‌ها و اینا، همینایی که الان شهر شفیق بهشون میگه خب اینا روش نکردن، متوجه کتابایشون نبودن، این کتاب گفتمان سیاسی بدل نشده، برای همین این جامعه همشون نیومدن پشت رضا پهلوی. و الا تغییر روند افکار ایشون انقدر مهم بود که اگر هر کسی برود توش به همین وضعیت دوچار میشه. نخوندین نمیدونین، خب بریم بخونین یاد بگیریم به این وضعیت، یعنی به این جایگاه برسیم. نابرد رنج گنج میسر نمی شود. بریم بخونین یاد بگیرین که چجوری میتونین در هر موجی شما طرف برنده وایسین. این اصل قضیه است، درسی که از این قضیه میگیریم. برای میشه خندید بهش، بذارین بهش بخندیم، بذارین به انقدر تلخی‌های دیگه هست بیرونمون به این فکر بکنیم که مردم دارن انقدر هزینه میدن، بیارزه به اون آینده‌ای که نصیبشون میشه، برای اون تلاش کنیم. بذارید اینا کار خودشون رو بکنن، ما هم راجبشون حرف میزنیم و نمیذاریم بتونن چیزی رو قایم کنن یا دروغ بگن و یا صحنه آرایی بکنن که بخوان مرعوب بکنن همه رو که اگه نیاین ایزولین، اگه نیاین ضد مردمین، اگه نیاین دشمنین، اگه نیاین لای پای خامنه این، اگه نیاین شما عین دستگاه اطلاعاتی به خودتون اجازه دادیم به رضا پهلوی سوال کنین، لجنین میکشیمتون، تک تکتون اسمتون رو نوشیم. این برای اینکه اینا رو نشنویم در آینده و نسل بعدی به خاطر این چیزا دستگیر نشه، ما از امروز حرف میزنیم، قطعش هم نخواهیم کرد. صدها عکس مشابه با بزرگترهاش با کوچکترهاش بیاد. یه جمعیتی داخل جامعه هست که آزادی خواهه، رهایی طلبه و اونو با هیچ عکسی، با هیچ تصویری از هیچ ضیافت شامی
نمیتوان مرغوب کرد. خسته نباشین، مراقب خودتون باشین. دنیا خیلی داره جوری میره که ممکنه فکر کنید این مسیر غیر قابل اجتنابه و هیچ قدرتی ندارید. تک تک ما قدرت داریم، تک تک ما میتونیم این روند رو عوض بکنیم و تک تک ما میتونیم دست اون آدمایی رو که امروز نمیتونن ببینند بگیریم و بهشون نشون بدیم و ازشون بخوایم که ببینند و تماشا کنند. ازشون بخوایم که پرسشگری کنن، ازشون بخوایم که یک بار در تاریخ ایران پشت اکثریتی نیستند که حتی اگر اکثریت اما خطاکاره، همونطور که اکثریت پشت خمینی خطاکار بود. نه اینکه به این دلیل که اون خطا رو داشتیم همیشه اگه اکثریت اون پشت کسی یا کسانی بیسته خطاست، نه، اما آن روندی که داره طی میشه و آنچه که به ما داره قولش داده میشه و آنچه که امروز داریم نمونه هاشو میبینیم ترسناکه. برای همین دلم میخواد بدونید که در این مبارزه میشه به خیلی چیزها خندید، بعضی چیزها واقعا خنده داره و اگه بهشون نخندیم انرژیمون از کجا بیاریم برای مبارزه با چیزهایی که بسیار تلخترند از رفتن و این عکس شهلا شفیق و داریوش آشیری و این و اونو اینجا و اونجا و فحاشی‌ها و دیدن همه این صحنه‌ها. اما دردش به اندازه یک موی روا بهلولی از دست دادن نیست. برای همین اون اتفاقی که توی اون جامعه میفته باید برامون مهم باشه. اینا رو زیاد جدی نگیرید. از این عکس‌ها خمینی با خیلی کسا داشت در سال 56 و 57 هیئت به هیئت می آمدن دیدنش، هیئت به هیئت، دانشجویان تحصیل کرده از انواع گرایش ها. و یادتون نره یک جایی توی اون جامعه یک صدای بسیار قوی هست که شنیده نمیشه، که قراره دیده نشه. صدای اونا باشی. مثل ازتون که ولتاژ رو تا اینجا دنبال کردید. برای دوستانی که میپرسن چجوری میتونن ولتاژ رو حمایت بکنن، علاوه بر این که کانال رو سابسکرایب بکنید، برنامه رو برای دوستان آشنایتون بفرستید و حمایت بکنید که بیشتر دیده بشه، لایک بکنید، کامنت بذارید که یوتیوب این رو به دوستان بیشتری پیشنهاد بده. در عین حال برای دوستانی که میخوان کمک‌های بیشتری بکنن برای تأمین هزینه ماهواره‌ای برنامه احتیاج به کمک‌های شما هست. خواهش من اینه که دکمه جوین رو پایین همین ویدیو بزنید، میتونید وارد بشید و هر مبلغی که مایل هستید ماهانه برای این امر کمک بکنید. ممنونم پیشا پیش و همینطور از دوستانی که تاکنون این کار رو کردن و برای همتون روزهای صبر، مقاومت و مبارزه پیروزمندانه ای رو آرزو میکنم. ولتاژ رو مثل همیشه دوست داشته باشید.